بازدید رئیس جمهور از راهگذر ترانزیتی شمال غرب کشور، مسیری مواصلاتی به طول 107 کیلومتر که به صورت ریلی و جاده‌ای شرق به غرب آسیا را از خاک ایران به هم متصل می‌کند. از آذربایجان شروع میشه در مرز کلاله و بعد از اون به موازات مرز جمهوری ارمنستان ادامه پیدا میکنه و در جمهوری نخجوان خارج میشه. مسیری که آن را ارس نام گذاشتند. هم یک نقش تاریخی برای اقتصاد مردم منطقه خواهد داشت، هم برای آذربایجان محاسن داره برای جابجایی کالاش به سمت اروپا و بالعکس هم برای ما کارگرهای قابل توجهی داره و حتما باعث رونق این منطقه شمال. Baba hele dağıttılar, oturdu her yedi.